خب اینا کونکا دادن، شاید بتا من بدن، شاید بتا من بدن چیزو باز بذارن. اون دفعه لایکن رو چی بند دادن؟ بیست مستر. ببینم باز بترایدر رو میگیره هوکس. این دفعه هم بترایدر میگیره. چطوری پرشان، خوش اومدی. خب تا اینجا که درفت عین دست قبله. ببینیم باز با نیکس شروع میکنه KO یا مثلا این دفعه با مثلا انچنترس تاینی اینا شروع میکنه. وسط گیم بودم آلارم استریمت اومد اوندون کردم. یا اورفز بیچاره یارات، من از الان از یارای پیتوک معذرت میخوام. اگه دارین استریمو میبینید تقصیر من بوده که گیمتون رو لوس شدید. روبیک این دفعه کی او گرفت روبیکو. این دفعه نیکس و هوکس گرفت. خب ببینیم به نیکس چه جوابی میدن. آره پور یا شادو هستی جلو نیکس. اورسا، به نظر من اورسا یکی از پیش نیازش اینه که لاین خوبی داشته باشه. نه که لاین حتما لاین رو ببره ها، اما نباید لاینش بد باشه، نباید بخوره لاینو. که زود اورسا بزنی مهدی هم آخه اورساشو خوب بازی میکنه. لا مستم خب بن واسه این ور. اونور السی بند دادن. پاک جلو مید بد خوبه، بد نیست، بد میزنه لاینو به نظرم. جلو پاک بد قوی تره. در اوراکل بند دادن. چی باید بم بدن اون ور که با اینا لایف، احتمالا لایف استیلر بم بدن. مثلا لایف جلو اورسا زیاد نکته ای نداره. آه نیچر بن قشنگی بود، نیچر واقعا بن خوبی بود. گیم یک و تا اینجا هوکس برده. بذار من تو تایتل بزنم یکیچ. چی باید بم بدم به نظرتون؟ ویور، ویور آروانتر هم چیز نیست. احتمالا بازم درو بزنن. یا همیشه واسه پیکتوش کانتر پیک بهم میده. آره و منم اینو زیاد دوست ندارم. یعنی من دوست دارم دوتا پیک اولی که میزنی رو اصلا براش بند ندی. کانتر شدم شد، مهم نیست.
نمیتونی سه تا بم بدی که اورستاد کانتر نشه، چون به هر حال کانتر میشه. پاگنا اون بر کتول، کتول پوز 5 از حسین فانتاسما. گیریم. آه شب پاگنا مید باشه این دفعه، شاید هم گیریم آفلین باشه، معلوم نیست. شاید گیریم آفلین باشه، شاید هم گیریم پنج باشه، گیریم اورسا برن تو لاین، از اون ور پاگنا رو بده مید، اینم میشه. الان تاینی و واسه چیز خیلی دوست دارم. الان تاینی و واسه هوکس خیلی دوست دارم. شاید باورتون نشه. یه چیزی که ماجیک زیاد داشته باشه، فیزیکالش هم بد نباشه رو تاور. دیگه چی دوست دارم رو هوکس؟ وید اسپیریت، وید اسپیریت هم عالیه. وید اسپیریت رو این دفعه بند ندادن، دست قبل بند دادم، گفتم وید و بد خیلی چیز میکنن، اذیت میکنن. به نظرم بعد آنتی میج بند بدن کیو. آنتی میج باید بند بدن قشنگ، هر کیو به پرمن تا مانالی کنه رمپیجه، راحتم روش کچ ندارم، فقط یه دونه یک روبی که آن تیمش خیلی خوبه بند بدن. بعد رید کینگ، بد نیست. این بر تیم بر دارم بند میدن. شاید هم امبر یا پی ای بره، ولی من پی ای زیاد دوست ندارم، باز امبر رو بیشتر دوست دارم. ولی به نظر من بهترین بن آنتی میجه لایف استیلر. اگه قرار باشه اورسا بکشه آدم لایف استیلر بن بده، که دیگه اورسا نکته ای نداره. نمیدونم، اورسا خودش لایف استیلر رو میشوره قشنگ. میدونم لایف استیلر هم وید اسپیریت داره، هم نیکس داره، هم بات داره، کچ دارن و اینجوری. منظورم اینه که پیک اورسا میره زیر سوال. ذره پیکوون این شکلی اذیت داره میکنه منو. یعنی با بن لایف مشکل ندارم، با بن لایف در عین اینکه اورسا پیک کردی مشکل دارم. ایم من که میگم ایم، ولی حالا میتونه
میتونه چیز اگریسیو تر هم باشه مثل پی ای یا امبر. نه تی بیو زیاد دوست ندارم، امبر یا پی ای. دقیقا درست، امبر یا پی ای درست. خب این ورچی این ورچی بکشن جلوشون خوبه. لیش میخوان پاک بنه، پاک بنه یه چیزی که جلو امبر کتول بتونن راحت باشن با روبیک. سند بد نیست به نظرم، ولی سند نیکس دارن یه ذره داستانه تو گیم. بذار هیروها رو نگاه کنم. امبر کتول مارس بد نیست اکچولی، مارس میتونه خوب باشه، مارس روبیک. بعد نایت خیلی خوبه، نایت جلوی امبر و وید اسپیریت فوق العاده است. درسته یه ذره لاینینگشون پپگا میشه ولی تو گیم خیلی خوب میشه نایت و اورسا. اسلاردار هم میتونه خوب باشه، اسلاردار هم اکچولی عالیه. اسلاردار کل دمیجش فیزیکال رو امبر، اینم که بگیره تقه رو داستان میکنه. اسلاردار روبیک، اسلاردار رو نایتو خیلی دوست دارم. سند، سندم دوست دارم ولی اسلاردار رو بیشتر دوست داشتم. خب بچه ها بی آر بی تا بازی شروع بشه، من اولا میام. او الو الو ببخشید،
میوت میکنم میرم. داشتم میگفتم همینجوری که میبینید یک هیچ به نفع تیم هوکس، گیم دوم در خدمتتون هستم. الو این ده چت دونیتارم براتون بذارم دیگه، اسم پلیرها رو دیدین دیگه، بذارم باش. پاز گیم، او پاز بود تا الان، پاز بود. اوکی پس پاگنای میت شد جلو بات. الو چرا من افتادم بیرون؟ چرا افتادم بیرون؟ نمیدونم بوم به چیم. یه بار گفتم جواب سوال تو نمیدونم چون ندیدم تا حالا که چه شکلی همچین چیزیو. خب زرنگ با بوت شروع کرده، فانتاسما با وینلیس شروع کرده، لاینشون موونت سپید میخواد مطمئنه، یعنی اگه سنکینگ این پیل بکنه یه ذره کار سخت میشه واسش. کتول روبیک سند دارم میرن لاینو. او من میوت بودم، من شرمنده. راست میگی جواب سوالتو وقتی میوت بودم دادم. نه مای بد، من یه حواسم نبود. خب بعد تو کچل رفت. خیلی خب امبر رو زدن کری، وید اسپیریت رو زدن میت. وید اسپیریت میره جلو پاگنا، چون خب پاگنا جلو بعد یه ذره بعد فشاره. وارده رو نکشت دات. او یک رو میستاد، یک رو میستاد پاستین. با وینلیس احتمالا بتونه فانتاسما خودش سولو کیل کنه. کلن هرچی لول مول دادن رو داشتن رو میستادن و فرست بلاد رو خودش راه میره بالا و به پاستیل میده دیفندر. حالا دارن برمیگردن همه که اینجا هم یک کیل بگیرن. جالبه این دوتا رونو که گرفتن اینجا هم میخوان کانتست کنن. اورسا اینجا لاکار میمونه، خیلی قشنگ میپره پایین. سه تا رونو خیلی خوب هوکس. اینا لیدای فانتاسما واقعا که حالا اینجا کیل بگیریم، اسموک بریم، وارد بکاریم، برگردیم یکی هم کانتست کنیم. خیلی ارلی گیمو دارن قوی شروع میکنن. قشنگ لول یک و خورده ای اومد توی لاین پاستین. وید اسپریت جلو پاگنا خیلی راحته دیگه، اوکیه مچاپش. و سری سلوه رو واسه خودش بیاره، سلوه و نالتالیزمن رو واسه خودش آورد. یه دو بشه مشکلی نخواهد داشت اصلا. بالا چطوریه؟ بالا دارن تریپل میرن. نه امبر رو پایین تنها نمیذاره. یه اتک دیگه کام بتونه بکشه. قشنگ داره از رنج اکس بی هم زونش میکنه که یه موقع سلبش رو کنسل نکنه فانتاسما.
دو تا یونیت رو میتونه بگیره. گوشش به هیچ کدومشون برخورد نمیکنه، فکر کنم الان گوشش میگیره به جفتش. یه استک هم شد اینجا. استک بشه واسه سند خیلی خوبه، ولی خب کوتول میتونه استک رو در واقع لستش رو بزنه. او یک سه گرفته سنکینگ از این بعد، پس قرار لاین پوشه به سمت هوکس. چه لاین جالبیه، فکر کنم میکشن اینجا، فکر کنم میکشن. یه مانگو سند داشت که لازم بود. ستار هم میگیره لستیتار رو بالا. چجوریه؟ خب با اینجا یه ذره سنکینگ خوب شد، رسید به امبر با این فرست بلاد داده بود قبلا، ولی این اتفاقی افتاد یه ذره اوکی شد. او این دفعه پایین فانتاسمار هم کشتن، خوب داره بلاکش میکنه، رنجش میرسه. او یک دوش هم میستاد، حالا وقتشه که برگرده هیتو بذاره رو سرش، پانیشش کنه واسه این داستان. تیپی داره، چیز خاصی دراپ نکرد براش که بخواد بیاره. داره میره برای بوت باتل. ایرن آف شدو خرید آیتم یک، با امید اینه که تو این لاین کیل بگیرن. اگه کیل نگیرن این ایرن آف شدو میتونه براش خیلی گرون تموم بشه. امبر یه ذره آیتم ریسکیه، آیتم بدی هم نی. چه دارم میرن رو بعد تو این فاصله که نیکس داره پول میکنه. نیکس اتک، او لحظه آخر میخواست اتک بده که مانیا با استروک آف فیت لول دو کار دفتریش رو انجام میده. حالا جانگل هم میخوان فارم بچوغن. اگه دقت کنین اورسا داره کمپ اول خالی میکنه که این رینجر رو نگه داره ویو بعدی پوش سمت خودش. این خیلی کار خوبیه. این رینجر رو فارمش کرد. What the fuck، من فکر کردم میخواد فارمش نکنه این لین پوش بخوره، ولی به نظر میاد که جالب نبود. بکنم اورسا میمیره، یکیشون باید بمیرن الان. الان اورسا میمیره اگه بره روش بد. نه این پیل نداشت نیکس. نه نه، پلاس اینکه رون هم هست، نمیخوان زیاد ریسک کنن. نمیدونم مهدوی قاعدتا باید بتونه اولت کتوله بگیره. آره حاجی رنجر رو زد، من کلی دو ساعت گفتم دمش گرم کمپو خالی کرد، الان رنج رو میاره جوین کریپ ویو میکنه، فا رنجر رو همجوری زد رفت اونا. هرچی تئوری مئوری چیده بودم خراب شد. چه دیگه یه ذره لاینشون داره قوی میشه. هنوز ارن امبر شارژ نشده، یه ذره خطرناکه این داستان. داره میبره که لاین رو اینجا درگیر کنه. وسط همچنان صف صفرم هم، ولی خب 37 تا لستیت به جلو 28 تا لستیت دیگه. C
39 جل 31 لستید. نتورتی هم که خب وید اسپریت بالاتره چون یه دونه فرست بلاد و یه دونه اسیست گرفته، وگرنه لستیتی 39 به 31، 8 تا لستید جلو صرفا. احتمالاً از این هیسته استفاده کنه که یا جوین بده یا بره بیس، چون مانش کمه، یونیت هم تازه دارم میان میرسه. میدونن نیکس چیز نداره، میدونن نیکس سه نداره، بلا فاصله میرن روش. بطرهای دارم فایر فلای نداره، حتی میتونن بطرهای دارم بکشن. این دفعه اورسا گیریم استروک، یه ذره لاینش از پاگنا به نظر میاد که جالب تره. او کتول هم پایین گرفتن. حالا یه دابل کیل ببینیم در میاد برای وید اسپیریت. نمیتونم بلاکش کنم. یه دابل کیل برای وید اسپیریت، یه جوین خیلی خوب بلن از وید اسپیریت که اومد و پایین رو ساخت. سه تا انشارژ چیز رو پر کرد. این پلش نمیرسه، خیلی دیر دیگه واقعا. او اینوری زده بود یکشو پاستیل، اینوری زده بود، ایمپیل کرد رفت توی یک پاستیل پاگیز. بلا فاصله جوین وید اسپیریت یه کار رو برای کیو خیلی خیلی سخت میکنه. خب این اورسا الان فیسبوکش اومده با ماجیک بند کامل، آیتم پرفکتش رسیده دستش، لایف استیل. در واقع یه بار دیگه که کلی که میگیره از پاگنا وید اسپیریت. بیت ماجیک وند میشه. میکنم که یه دونه ایمپل ماجیک وند داره. او این دفعه جوین اورسا رو میبینیم که خیلی خوب جوین داد، 430 تا پولشه. این وسط که امبر جوین میده، میخواست یه جوری بره که توی مقصد اسپیریتش باشه. عالی بازی کرد مهدی، اتکش هم کنسل میکنه واسه بعدی ببینم میخواد بره یا نه. خیلی دیگه داره مثبت 18 بازی میکنه. اینم سیو از دات، یه دایو قشنگ بی نقص از کیو، قشنگ روز رو نجات داد واسه کیو اورسا. جفتی گاد چطوری نیما خوبی؟ چون هفت بیس فقط الان تازه تصمیم گرفت که بره بیس فکر کنم، یا سبکر تصمیم گرفت بره سمت کوریرش. تلنت ماناریجنش رو فکر کنم میخواد زود. اورسا تصمیم گرفته درام بخره، جالبه. آیتم بیلد درام رو با وجود اینکه میگم درام دیگه اونقدر چیزی هم نمیده، اجیلیتی نمیده، ولی ترجیح داد که درام بگیره. دوش او استانش نگرفت، خیلی خیلی تایم خریدن تو این فاصله. بعد فری فارم داره تراولش رو فارم میکنه و خیلی چیسش کردم وید اسپیریتو. دایرز تاپ تاور از اندر اتک.
این ور پایین باز با این پیل کتولو کشتن و اینجا با سایلنس و کمبوی کثیف سایلنس و دیکشیپی فای 6 خیلی کمبوی کثیفیه این کمبوی گیم استروک پاگنا که تمام نکته چیزینه که اتک بده. حالا از جفتشون میکشه، خیلی بد دارن دایو میکنن دیگه، باید بک بدن به نظرم. ریجنش بلافاصله با دوی بترایدر کنسل میشه و یه دونه فوز 5 کیو رو به نظر میاد بتونن ازش بگیرن. اورسا که دیگه داره ترسناک میشه دیگه، یواش یواش تلنت مانا ریجنش رو باید زود لول 10 بشه بگیره که بتونه زندگی کنه، واقعا الان خونه زندگی نداره. این اسموک قرار فیل بشه آیا؟ و کتولی که نمیمیره در نهایت. زبه اسموکشون عجیب بود، خیلی اسموکشون عجیب بود، چرا اسموک رفتن؟ ببین این اسموک وقتی سند داره نشون میده وسط هنوز پوش نشده، اسمو که بدی بود اصلا. بعد اول لاینا رو پوش داد، اول لاینا رو پوش داد، سند خودش رو نشون نده، بعد اسموک کنن که یه نفر رو ببینن، نه اینکه هیچ کیو نمیبینن تو لاین برن اسموک. یه ذره اسموکشون به نظرم کالش جالب نبود اصلا، جدا از اینکه حالا اونجا مردن. حالا با کمک بترایدر و نیکس سند رو پایین میکشن و چه خبره؟ تاور میدم همزمان میگیرم، یه دفعه هم سند رو پایین میدن هم تاور وسط رو میدن به خاطر این اسموک. اصلا اسموک گیم رو جیجی کرد، روبیک هم دارن میدن. اوه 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 قشنگ یه اسموک تموم کرد بازیو، کامل تموم کرد بازیو. کوریر گریم استروک هم اینجا میگیرن. چی میخواست بخره؟ میخواست آرکین بود بخره. حالا از با اسموک میخواهن لوگران برن هایگران، بیلینک نداره سند. اینجا کتول نیکس و امبر رو ریکال میکنن، نهیدم دقیقا کیا ریکال کرد. بلافاصله سند رو حذف میکنن. گفتی دارن با هم بک میدن، مجلسی که خودشو زد ارسا، ولی اینو میکشن، سندم میکشن به نظرم، نظرم خیلی راحت سندم میکشن چون ویچ بلید داره، معلوم بود اینو ولی دیگه نمیکشن دیگه. این دیگه فیلم سوپره دیگه، این دیگه فیلم سوپره، قشن همه رو عقب مشخص بود قراره چه اتفاقی بیفته. اونو میکشتن ولی دیگه این اضافه کاری. خب دیگه اورسایی که فیوری هم نخریده از این به بعد اسکیل نمیشه دیگه. گیم قبلی فیوری خریده بود، بعد هر فایتی که میگرفتن کلی فارم میکرد، الان دیگه فارم هم نداره. این گیم درام خریده، عجیبه این گیم درام خرید، این گیم هم بی فیوری میخرید گیمو در میآورد به نظرم. این چقدر طول میکشه یه ویو بزنه؟ فیوری داشت تا الان گیمو زده بود، الان فقط یه شارژ درامش استفاده شده. ریس کرد دیگه، ریس کرد، گفت برای تیم فایت درام میخرم، بعد اون دوتا اسموک قشنگ گیم رو براشون کله کرد.
یه استریم بود که راجع به اسموک توضیح دادم، یادم نمیاد کدوم بود ولی میره تو یوتیوب، نگران نباش. اون گیمی بود که جلوی سناریو و کی او توضیح دادم، کی او قشنگ اونجا هم سر اسموک داستان شد فکر کنم، شاید هم سر سناریو چیز بود، سناریو هوکس بود، ولی خب به هر حال همش میره یوتیوب، نگران نباش. خیلی طول میکشه این فارم کنه قشنگ بدون فیوری، داره دهنش سرویس میشه. سند همچنان بینیک نداره. به جاش ترجیح میدن تاور یک بالا رو با تاور دو پایین ترید بکنن. تاوری که بالا گرفته شد نمیخوان همینا برن سه امبر داره وسل میخره. موید اسپیریت با ویچ بلید ایول تا اینجا تاب نتورت گیمه که بعدیش هم دزوله. نه آقانیمه، آقانیم بهتره به نظر من، آقانیم خیلی بهتره. کمبوی کثیف روی کتول میزنن، کمبوی دیکریپیفای با فانتوم زیمبریس. حالا قرصا میخواد بی کی ای بره، بی کی ای بیو لازم داره واقعا، این گیم لازم داره بی کی ای بیو. تلنت مهاریجنش رو گرفته دیگه، میتونه کلن اسپم کنه لولاشو واسه فارم که نمیکنه. اینجا پاگنا رو میگیرن، میگیرن آیا باشه این ولش کرد واسه خودش بمیره بنده خدا. آه اینجا همدیگر میبینن. اون ور چه اتفاقی افتاد؟ اون ور کتول میخواست دیوارد کنه که اورسا کشتش. هم دارم میام برای سند که خیلی هم گولد داد، قشنگ 300 خورده ای پول داد. نه اینجا دقیقا چیکار میکرد بعد از این تیپی هم داشت، نمیدونم داشت یا کولدان بود، ولی بعد از اینکه جو وید اسپریت دادید بعد تیپی آت میکرد میرفت دیگه، چون مشخصه که میان. الان اینجا سایدی نیست، الان سایدی که دایر ویژن داره این سایده، اینجا ویژن ندارن، خیلی خطرناکه. در صورتی که این ریدینت خیلی فرق میکنه داستانش، ریدینت اینجا ویژن داره بالا ویژن نداره. خواب دیدم ازم ناراحتی؟ نه بابا. خیلی هم خوشحالم که هستی. نه این عشق منی. با این بیلد به امبر دوتا فایت بدن کامبک میشه. آخه وید اسپیریت هم خیلی آیتم داره، به این راحتی کامبک نمیشه. اسپیریت وستل امبر به نظر من واقعا خیلی خوبه، برای پاگنا فوق‌العاده است. پاگنا نمیتونه هیل بده، نمیتونه خودش رو درست حسابی هیل کنه. جلو پاگنا خیلی بیلد خوبیه، لاست اینکه سندم خودش اچ پی زیاده، بد نیست، بیلدش رو دوست دارم. کی داره ریکال میشه؟ احتمالا وید اسپیریت داره ریکال میشه. آره وید اسپیریت ریکال شد. سنتری دارم، وارشونم دیدن. بعد اینجا پاگنا رو دیفالت میگیره میبره و روبیکی هم که میخواست سیوش بده نتونست. کلا خیلی دایو دارن دیگه. بترایدر وید اسپیریت واقعا پیک مریضیه، یعنی واقعا میرن تو صورتشون. الان بترایدر وید اسپیریت امبر اسپیریت دیگه اگریسیو تر از این تقریبا نمیشه.
جفتی نزدیک BKBش هست. BKB رو واقعا لازم داره، اگه BKB نداشته باشه واقعا کار خاصی نمیتونه بکنه. و بازم سنکین که فید مهدوی کیا رو اعمال میکنه. چی شد؟ چرا رفت پایین؟ ببینم. آه واسطا تو سندستورمش دیگه. اینجور ددا نباید اتفاق بیفته توی این اینجور گیما، خاطر اینکه خراب میشه گیمت. البته رفت بلینکشو فارم کرد دیگه. حالا الان این فایت بلینک داره، بعد یه اسموک برن. وقتیش یه اسموک کمی الان برن دیگه. اسموک دارن. آره دقیقا الان تایم اسموکه، فقط وسط رو بعد گریم یه پوش بده، یه پوش ریز و برم ببینن چی میشه. اورسا بره جلو بدون اسموک، دقیقا این همون سبکه که میخوان. پاگنا و اورسا یه ذره میدونن اینجا قرار فایت بشه. پاگنا هم اکسپوزه، بلا فاصله دارن رو بات شروع میکنن. اورسا بی کی نداره، یه ذره بد شد، ولی خب نیکس و وید اسپیریت رو تونستن بگیرن. این دوتا هم چیز شد، چقدر خوب این پیلم زیر جفتشون کشیده شد. اوه شت، یه بار دیگه بذار من ریوایند کنم فایتو. فایتو بذار ریوایند کنم ببینیم چی شد. اینجا بعد تو میبینه میکشه زیرش سندستورم، چه گیلیمر میشه، خودش بیکیوی میکنه. اینجا سند شیش میکنه، کسی سند رو کنسل نمیکنه. اورسا به شیش میرسه، پاگنا رو میفرسته عقب. جفتی این ور رو ول میکنه، میره سراغ اینکه پاگنا رو سیف بده. اونا خودشون امبر رو میکشن. جالب شد. بیلینک سند که اینجا این اسموک که بعدش هم باعث میشه روشن و اورسا بگیره، اولین اسموک خوب تیم کیو بود. دوتا اسموک قبلی به شدت ریسکی و با احتمال موفقیت من نظر من 20% بود، اما این اسموک اسموک درستی بود، به خاطر اینکه بلا فاصله بینیم که سند اومده بود و حالا اورسا بی کیوی نداشت. یکم ریسکی بود، ولی خب داشتن تو جانگل خودشون فایت میکردن، تو ساید خودشون داشتن فایت میکردن، سنتری هم داشتن اینجا و گذاشتن و حالا یه ذره گیم میتونه عوض بشه. لسو 2 ثانیه سی دی بود. اورسا به حال رسید به 6، یعنی زیاد فرقی هم نمیکرد. اورسا رسید 6 کنه اینجوری. اگر قبل اینکه اورسا 6 کنه لسوش میکرد فایت تموم بود اگه لسو داشت. به هر حال تایمینگ اسموک فوق العاده بود دیگه، همین که لسو کولدان بود، همین که میگم سن تازه بیلینک خریده بود و تونست رو بت رایدر این شیت خوب بکنه، الان باعث شد اورسا بیکیویشو بخره. حالا دیگه اورسا یه ذره بیست میشه. اوکی این اسموک ببینی با ویژن، اسموک بعد با ویژن اتفاق بیفته. سند اکسپوز زیر همشون هم داره میکشه، همشون هم سایلنسن. چقدر خوب دارن کومبو رو میخوابونن. حتی اگر سندم بمیره به نظر میاد فایت کاملا برای تیم کیو، نه بعد چیس بکنه اورسا، چیس هم نمیکنه اینور و برگردن رو بت رایدر خیلی سریع. نه امبر رو میگیرن، خیلی خوب دارن تارگت میکنن واقعا. بشو نزد، اگه بش میزد امبرم میمرد. واقعا چیکار داره میکنه جفتی، چیکار داره میکنه، حلالش باشه. چیکار هم کرد دیفندر که نترسید، یه ذره تعلل کردن سر اینکه ویژن دارن، ولی خب تا اینجا عالی بازی کرد هوکس. از بعد اینکه بیلینک سند اومده یه ذره معلومه براشون
درد سر شده این بیلینک سند، چون این اورسا کسی رو نداشت که براش راحت بگیره. یه ذره پاگنا داره نفس راحت میکشه سر اینکه تازه یه ذره میتونه بکلاین وایسه، یه ذره واسه عقب بقیه برن جلو این واسه عقب، و حتی اگر بتن پاگنا رو بگیره بازم به نظر نمیاد کار خاصی بتونن بکنن. نیکس رو یه لحظه دیدن اینجا کاراش هم میکنن، فقط تلکنیست و ایمپیل رو با هم زدن. ببینم بین این دوتا بعد کدوم اول زد، بعد ایمپیل رو زد. چرا اورسا این گریم بتل فیوری نخرید؟ نمیدونم، من خودم موافقه بتل فیوری بودم راست شده خواهی. خب تاور بالا رو خیلی خوب هانتر داره چیز میکنه و میگیره. تا دید آقا اینا نیکس رو پایین دارن میکشن، فانتاسما داره ساین میده که آقا برید سه فورسشون کنید که اینا بیان عقب. منجنیق رو سیو نداد فور سام ریزن دات و میخوان برن سه دیگه که حتما فورس بکنن. یه ریکال دیگه هم بیس میکنه نیکس و مزن میاد کاملا میخوان کیو رو فورس کنن عقب. حالا ببینیم کیو فورس میشه عقب، کیو باید بیاد عقب چون ایجیس داره براش مهم نیست و تاور دمیجی نمیخوان زیاد سوخ بدن. چه وارد خوبی هم داره، چه وارد خوبی داره، اصلا ساینشو داد دیفندر که آقا اینجا وارد دارن. چی این وسط اورسا وسطشون چیکار میکنه؟ آجی چه خبره؟ رفت اینجا از پشت تیپی کرد رفت توشون، البته ایجیس داشت ولی احتمالا میخواسته مثلا یه مقدار. اوکی جفتشون رو میگیره. چه بشی زد اورسا، چه بشی زد اورسا. حالا قشنگ دیگه افتاده به جونشون کیو. آها الان هیچی واسه سیف دیگه نداره، قشنگ هیچی نداره. یه ذره شگیریم استروک بد بود ولی خب جفتی داره در هر صورت کری میکنه. نداشت مانای این پل نداشت. آرام فکر اینه که یه کیل ریزی بگیره این وسط ولی خب نمیکنم بتونه بکشه. لوتوس اورب جالبه، از مانیا جالبه. این ور آیتم فانتاسما گیلیمر هنوز آیتم اد نکرده ولی خب لوتوس اورب جالبه. روبی که فقط یه دونه لنز داره، آیتم بعدی هم میخواد فورس استف بره که من خیلی موافقم با فورس استف، فقط که نیازی به بیلینک نداره دیگه. سنکینگ براشون اینیشیت میکنه. حالا جالبه که سنکینگ آیتم هودو خریده، من دوست دارم این هودو، پایپو کاملا دوست دارم چون یه مقدار زیادی از دمیجشون ماجیکاله، هم وید اسپریت هم امبر اسپریت هم بات رایدر هم نیکس هم کوتول، هر پنج تاشون یه حجم خوبی از ماجیکال دمیج رو میزنن که پایپ بعد از اینیشییت اول سندکینگ چیز لازمیه. اگر بخوان سندکینگ رو بکشن بعد خیلی تایم سرش بذارن، تو این تایم اورسا کاملا میتونه کیلو بگیره. اسکن میکنن امیدوارم باز دوباره اسموک نرن تو جایی که اینجوری ویژن ندارن، زیر واردای خودشون بازی بکنن. بعد واسن اگه یه موقع این ور اسموک اومدن یا نیکس اومد بکشنش زیر این سنتریه. برای کشتن سنکینگ بعد خیلی مایه بذارم. خیلی خب اورسا وید اسپریت رو اول فوکوس میکنه، حالا هم بترایدر رو فوکوس میکنه. واقعا خیلی خوب داره بازی میکنه، جدی و MVP این گیمه، فوکوساش عالیه. آرام هم اونور بک لاین رو میپره میکشه، هم آرام داره خوب بازی میکنه، هم جفتی داره خیلی خوب بازی میکنه. یعنی با امبر تارگتاشون خیلی خیلی درسته، تارگتای امبر فوقلاده خوبه، تارگت های اورسا هم فوق العاده خوبه. جفت کریا قشنگ دارن میترکونن این گیم. این اصلا این
قبلا آخه من تورنمنت ایرانی ها رو میدیدم دنبال میکردن، نمیدونم اورسا از اینجا میرفت مثلا دنبال یه دونه کتول تا اینجا میرفت میگه تیمش اینجا فیت میدادن. الان خدا رو شکر دیگه اینو توی تیم های ایرانی نمیرم که چیس مسخره بکنم. به ابیسال میرسه فکر نمی کنم ولی بتونه بکشه، میکشه بشش میگیره، بشش میگیره، حتی امبر هم اینجا میگیره. امبر فکر کنم اسپریت اون موقع فکر میکنم نداشت، الان تازه ردی شد. نمیدونم میتونم بزنم عقب. اسپریت نداشت، به محض اینکه داشت بش خورد. یعنی واقعا امبر هم داشت بدون نقص بازی میکرد، کار خاصی از دستش بر نمیومد. بنده خدا اسپریتش همون لحظه که بش خورد کولدان شد تازه. و این پیلی که داج میده جفتی با ابیسال داره گیمو در میاره. خیلی اگریشن خوبی رو هوکس داره داشت انجام میداد، ولی خب دقیقا با چیز سنکینگ خراب شد دیگه، با بیلینک سنکینگ سر این فایت گیم خراب شد. دقیقا تمام اسنوبالی که اورسا لازم داشت رو بهش دادن. حالا هم آقانیم داره میخره که از لسا در بیاد، آقانیم بخره خیلی جالب میشه. اورسا این بالا واسدادن، اورسا رو اونجا میبینن میخوان بیان، یکی بعد بهشون نخورد بکنم دیگه. شیشم میزنه بعد بای بک کنه کار تمومه ها، بعد بای بک نداره. بعد اگه بای بک خیلی خیلی عجیب غریبه اینجوری که دارن اینگیج میکنن. اینجوری که دارن اینگیج میکنن اگه بت بای بک داشت اینجا در میومدن. این تیما نباید این شکلی دایو بکنن. به نظرم کیو زیادم خوب بازی نکرد، اینکه بت بای بک نداشت یه ذره اسلاپی بود. مانای اورسا هم داره براش پر میکنه دیگه، قشنگ داره میمالونه دیگه، حسابی مشتمال میده و حالا آقانیم روبیک قراره بیاد. مطمئن نیستم روبیک تو این گیم با آقانیم نیاز داشته باشه. من بعضیم حتی روبیک تو این گیم ایان دیسک لازم داره، چون لیول خاصی لازم نیست روبیک تو این گیم بدزده. روبیک صرفا نمیره داره کار رو در میار نظرم. آخرین شارژ وسلش هم هونتا هرومر یه روبیک کرد که تیپی کرد رفت بیس و دیگه این خرس نچندان قطبی دیگه داره خطرناک میشه دیگه، دیگه داره خطرناک میشه. آقانیم و شارد رو بخره فکر میکنم داستان میشن. ازم آقانیم نالی فایر باید بخره اورسا. آقانیم نالی فایر چون روبیک رو میگیرم، ولی خب در ازاش روبیک بای پک نداره. آن خود چیز رو جفتش رو میگیره دستش، چیز رو میده دست سنکینگ، نه چیز رو تو بکپکش توی کوله پشتیش نگه میداره. او اینجا نیکس داره اسکاوتش رو میکنه، روبیک ندارن. خیلی فایت بدی میشه برای کیو و خیلی فایت خوبی میشه واسه هوکس. دارن سری میرن سمت ویژن خودشون، نیکس رو حذف میکنه. این ور کیو میگیره، این ور سند رو میگیره. سند بدترین تارگته براشون، درسته که سند رو میکشن اما تن سند واقعا تانکیه، اگه بخوان سند رو بکشن هزینه بعدی هم واسش میدن. اورسا باز دوباره سر آقانیم شش ریدی شده، بش نمیخوره، بش به نظر نمیاد بخواد بخوره، فقط رایت کلیک گذاشته دیگه. او جفتشون رو داره با هم میگیره. این سرنی که خودش رو ایول میکنه در واقع ببینم امبرم میتونه بکشه، نه امبر رو نمیکشه. ابیسالش میاد دیگه، یه دونه به پر ابیسال کنه تمومه. نه تا اینجا که این اورسا داره با آقانیم کارو در میاره.
چرا امیر به نظرم 6 تا هیت میده، فقط به ساپورتاش نمیده، به هر ستای این کور این کورا 6 تا هیت میده چاردش. ولی خب الان نالی فایر نیاز داره به نظرم، سر اینکه نیکس ایول داره، بعد چیز ایول داره، بعد این گیلیمر داره، نالی فایر میخواد. همیشه قرار نیست سنتری یا جم بغلش باشه، باید تارگتش رو نالی فایر کنه بزنه. اورسا اسکی جا نداشت برای چیز، چون جم دستش بود جا نداشت. در نهایت اینا از خداشونه کی او. به نظر من فکر کنم اسکی لسو کرد دیگه، کچل خیلی اشتباه کرد، اسکی رو لسو کرد. لسو کردن اسکی اصلا کار قشنگی نیست. این وسط یکی بخواد لسو بشه، اورسایی که آقا نیم داره نمیتونه کاری بکنه. بعد به نظرم بعد یکی از ساپورت ها رو لسو کنه ببره. اسکی فقط باید بلینکش رو کنسل کنن، چون خیلی تانکیه این اسکی، اصلا نمیتونن اگه بخوان اسکی رو بزنن بعد خیلی خرجش کنن. تو اون تایم که اونا کلی خرج اسکی میکنن، اورسا میشوره رد میشه از رو همه. همین الان توضیح دادم دیگه، به نظر من بعد باید یکی از ساپورت ها رو بگیره، گیریم یا روبیک، ترجیحاً روبیک. الان روبیک به نظر من واقعا آقا نیم نمیخواد، یعنی واقعا فقط نمیره، فقط نمیره تمومه. یعنی روبیک مثلا میتونه ایول داشته باشه، میتونه ایان دیسک داشته باشه، میتونه نمیدونم حتی بی کی وی داشته، حتی هر چی، میگم هر چیزی که باعثش نمیره که از همه بهترش ایان دیسکه. یه لول خوب مثل یه ایمپیل یا یه لسو فقط به دزده میتونه این فایتو در بیاره. فقط یه دونه لول خوب میخواد روبیک، یه دونه این پیلی لسوی نمیدونم سیرین چینی یا مثلا یه دونه ادر رمننتی، در همین حد میتونن باش فایتو بگیرن، اصلا نیازی ندارن که روبیک کار خاصی بکنه. این سند خودش داره کارو در میاره، این یک سندو در واقع اینکسوئل اسمش رو یادم گریم استروک خودش کارو در میاره. خیلی نتورتی داره میره بالا، جفتی خطرناک شده واقعا، هم بای فار ام وی پی این گیم بوده لامصب، خیلی درست داره بازی میکنه. تارگت کریا یعنی آرام آرامانتر جدی واقعا پاک. این ورم اورسا، اصلا بازی ها رو میبینم عشق میکنم، چون شبیه تورنمنت ایرانی ها نیست دنبال کنه، اصلا دنبال نمی کنن، میرن رو اون تارگت اصلی میزنن، شد شد نشد بلافاصله بک میدن، سر چیس کردن نمیرن. وقتی که میفهمی اصلا یه تیم چیس میکنه میمیره، اونجا میفهمی سطح تورنمنت پایینه، بشه اونجا میفهمی که اوکی این تیما فرق پابلیک و تیمی رو نمیفهمن. روبیک شارت داره؟ نه روبیک شارت نداره، حتی شارد هم میتونه بخره برای اینکه خودش رو سیف بده. نمیدونم شارد، نمیدونم لسو رو کنسل میکنه، شو شیشه اینو که کنسل میکنه، شیشه لسو رو هم شاید کنسل کنه، نمیدونم. فکر میکنم شارد لسو رو کنسل میکنه، بعد گیم یادم بندازیم چت که تستش کنم. آخر بازی محسن، آخر بازی یادم بنداز. او اینجا ارتس، اینجا دیدنش. او شت، دو تا شیش خودش رو زد، درام هم میزنه. او فکر کردن این وری رفت، خیلی خوب اسپیس خیلی خوبی داد پاستیل، از این ور فرار کرد، اسکن نکردن اصلا براش. این ورم هونتا اسپیس خیلی خوبی بود، تا اونجایی که میتونن دارن عقب میندازن دیگه، میدونن که این جنگل براشون باز بشه. الان سر اینکه این بالا چیس کردن تونستن یه آدپست پایین بگیرن، خیلی خوب پاستیل و هونتا خیلی خوب بازی کردن اینجا، که هونتا چیزو پوش داد، پاستیل واستاد زیر وارد که ببینه روتیشن رو، تا دید فرار کرد. عالی،
اینجا میخواد شروع کنه رو ساپورت. ایمپیل نداره. اینجا بعد بالاخره ساپورت گرفت. ولی خب بای بک گیریم باعث شده که فایت رو تا میتونن ادامه بدن. جم دست سنکینگ هست، از رنج جم رفت بیرون. خیلی خوب دارن سوسکی بازی میکنن که روبیک با ایترلنز رنجش رسید، تلکنیست کرد، دو تا رو کشتن دیگه. الان وقتشه بلافاصله کچل حالا داره بالا رو اسپلیت پوش میکنه. تیم هوکس خوب دارن اسپلیت میکنن، قشنگ نمیذارن راحت کیو چیز کنه. سنت رول نداره، احتمالا سنت کسی باشه که پایین و بالا رو پوش میده. به نظرم به زودی باید ترول بخره، اصلا حتی نیازی به آقانیم هم به اون صورت نداره. هیروش فقط بتونه لاینا رو پوش بده که کیو اینیبل بشه بره های گران. تلنت سه تا اوورپاور اتک هم گرفته به جای 450 تا ایک شاک، برای تاور زدن واقعا عالیه. اینجا باید پاگنا یه ذره پرش کنه، خواستن فورتیفای رو چیز کنم. پاگنا باید پرش کنه، نمیم چرا نمی کنه. الو بالاخره پرش میکنه. پاگنا هکس داره، این هکس پاگنا جالب میشه، ولی خب بای بک هم داره. آقانی رو واسه سنکینگ میپسندی؟ آره، ولی تراول رو الان بیشتر واسه سنکینگ میپسندم به خاطر اینکه خیلی دارن اسپلیت پوش میشن. آقانیمش بد نیست، آقانیمش خیلی خوبه، خیلی خیلی خوبه آقانیمش که بتونه برسه به اون کسی که میخواد، چون اینا خیلی میرن. مثلا این دوتا شیش میکنه همش داره فرار میکنه. امبر هم همینجور همش میره رو فایر رمننتش. حالا امبر تازه آیتم ددالوس رو خریده، تلنت 25 احتمالا، پس دوتا اسلایت آف فیست رو بخواد بگیره با این تفاصیر. سایکیک فور هدبند برای پاگنا. بعد یه چیز دیگه هم بهتون بگم، الان این سنکینگ میتونه خیلی راحت دوتا وارد بگیره دستش، این لاین رو اینجا پوش بده، یه وارد به کار اینجا، یه وارد به کار اینجا وسط لاین دقیقا، یا اینجا. تمام اسپلیت پوشای هوکس رو میبینن و میتونن از قبل براش آماده میشن، چون آقا نیم داره خیلی راحت میتونه برسه کچ کنه و کارو در بیاره. ویژن رو الان برای دایر ببینیم، دارن میبیننشون. اوکی، فقط من نمیدونم چرا بی کیوی نکرد. ابش در اومد، این پشت خبر شده، این وسط جفتشونو دوخته به هم. مانیا چقدر بد به هم دیگه چیز شدم، چقدر بد به هم دیگه لیش شدم. او وارد پاگنا کشتش. نه وارد پاگنا نکشتش، نفهمیدم چی کشتش، ولی هرچی بود مرد. این یونیت رنجر رو پر کرد که زودتر بکدور برداشته شه، نتونم بکشنش. این اورسا به نظر من یه ولد هم داشته باشه میتونه خیلی کار انجام بده. حالا با بای بک بعد باید یکم سوسکی بک بدن تا پاگنا پر کنه اورسا رو و دوباره برگردن. سر این وارده میتونستن اینیشیت کنن. الو؟ سند ندارم، سند ندارم. حالا بعد با همین دوباره اورسا رو پر کنه. لاین پایین رو همه دارن پشت سر بعد پوش میدن. این واردی که اینجا من میخوام، این واردی که من میخوام برای کیو اینجا. یه واردم الان دوست دارم، این الان این وارد رو مثلا دوست دارم اینجا وسط زمین بکاره مانیا که ببینم کجا میکاره. میکاره این بالا احتمالا، این بالا وارد بدیه، این وارد خوبی نیست، این وارد باید اینجا رو زمین باشه، هیچ وقتی وارد نمیشه.
مگه اینکه نیکس جم داشته باشه. اسپیریت پوشا رو کامل نشون میده این گارد زن. خیلی آقا روشن هم کامل چوقیدن آقانیمو. آقانیمو دادن به آقانیمو دادن به پاگنا. اینجا آقانیمش پر شد. این باز این واردی که اینجاست میتونست بتا نشون بده که اومده اینجا قایم شده. حتی پاگنا هم میتونه تراول رو بخره هرچی زودتر که بتونه جلو اسپیلی پوش رو بگیره و بک بدن، چون زودتر میرسه هوکس به هایگران. معلوم نیست، فعلا میخوام ببینم مزه دهن کیو چیه. میخواد اصلا پوش بده، نمیخواد پوش بده. پاستیل وسط هم حتی کات میکنه، خیلی خوب داره بازی میکنه، قشنگ داره کات میکنه که از همه طرف فشار روی مپ کیو باشه. حالا که میخوام پوش بدن چقدر تارگت خوبی رو میگیره بطرایده. حالا ایان بیس جفتشون هم میگیره. آرا جفتشون رو یک میکنه کما، ولی کسی نیست. آیا کسی هست ابیسال بخواد بکنه بزنه روش؟ آره ابیسال رو میزنه. سند اینجا ببینم چه خودش رو میزنه. هکس میشه. یه ذره سند نمیدونم چی کار کرد سند که همون اول چیش میکرد میومد تموم بود. ولی خب اوه داج داد چیزو، داج داد این پیلو با اسلایت آف دیستمبر. وقتشه که برگردن یه حرکتی بزنن. سنکینگ چیز داره دستش، چیز دادن دست سنکینگ. حالا سنکی که هارت داره حالا مانای اورسا رو داره پر میکنه، نصف میکنه در واقع. من اینجوری هم که سندی که هارت خرید یم سند اورسا هارت خریده، من اینجوری هم که سند بره جلو اوکیه. پایپ داره، آقانیم داره، بره جلو. لازم نیست بیلینک داشته باشه، هر موقع بخواد میتونه شیش کنه و بیلینک کنه رو هر که، یا ایمپل کنه رو هر که میخواد. سر اینکه آقانیم داره، آقانیم الان این بیلینک رو دیگه لازم نداره. الان میتونه باشه توی ویژن که اورسا بتونه کارش رو بکنه. الان این ایمپل به راحتی میتونه بیاد زیرش. باید با همین پاگنا پوش بدن، باید با همین پاگنا پوش بدن. پاگنا دوباره بیاد عقب اچ پی و مانای چیزو پر کنه. هورنو دست مانیا داریم، سایکیک فور هدبند رو دست پاگنا داریم، تایملس ریلیک، لیولر و کویکنینگ چارمین بر استورم کرافتر برای نیکس عالیه. این دفعه کیو گرفت؟ این دفعه روبیکو گرفت دیگه. فهمیده که بعد آقا ساپورتا رو میگه. اینجا جاییه که من میگم آقا آقانی به هیچ درد روبیک نمیخوره، باید ایان دیس دستش باشه. نکته همینه دیگه، این همون جاییه که من میگم آقا آقانی به درد روبیک نمیخوره اصلا توی این دیگه. سر اسپیرید وسل اصلا چیز پرش هم نکرد، دوتا بای بک کردن چون احتمالاً میدونم بت بای بک نداره، دارن میرسونن خودشونو. اوه چه وان شاتی زد چیزو امبرو. سه تا بای بک دارن میکنن، من نمیدونم چیه داستان. ویژن ندارم. بدوز ازش، بدوز ازش. اوکی اینو ندوزید ازش و نمیده. خب وید اسپیریت هم بایبکش تقریبا، وید اسپیریت بایبک داره، خوبه دیگه. پوش بطرایده الان سه تا بایبک گرفتن از این ور، خیلی بد شد واسه کیو. من نمیدونم کیو این همه خوب بازی میکنن یهو شو بده بازی میکنن، یهو سری کارا عجیب غریب میکنن.
اشکالی نداشت بک بدن سه تا بای بک نکنن برای یه بای بک بد شده. و اینکه نمیدونم چرا سند انقدر میترسه از اینکه بره تو دیفندر. الان سه تا بای بک رو با یه بای بک ترید کردن، یعنی بای بک پاگنا و بای بک سند و بای بک روبیک رو با یه دونه بای بک بترایدر صرفا ترید شده و الان هر کدوم از اینا ببره هواکس میتونه گیم رو ببره. چه وانشات بعدی زد، چه وانشات بعدی زد پاگنا رو. پاگنا یه ذره آرمور میخواد. ها بالاخره روبیک آیتم ایاندیسک رو کیو میکنه و اگه این ایاندیسک بخره جدی گیم رو میتونن بزنن. یه ایاندیسک این ساپورت، یه ایاندیسک اون ساپورت، گیم رو میزنید دیگه تمومه. فقط دوتا ایاندیسک میخوام. نالیفایر و اورسا داره میاد ولی خب بای بک هم سیو میخواد. زمین نالیفایر رو زودتر از هارت هم میخواست حتی. ایسی چرا داره میره؟ همون نالیفایر خوب بود. پاگنا هم ایان دیسکو خرید. یه گیم داره به جای زشتش کشیده میشه دیگه. دیگه الان این نیکس خیلی میتونه اذیت بکنه. این الان به نظر من پرایوریتی اصلی اینا باید نیکس باشه. کوتول داره آیتم آغانیم خودشو میاره که این آغانیمش بیاد یه ویلو ویسپ اضافه میشه به داستان. آغانیمش هم اومد، بای بک هم داره. آغانیمش رو قشنگ با بای بک خرید. این ورم حالا تازه لینکنه وید اسپیریت میاد، دیگه نمیتونه سند راحت روش اینیشییت بکنه. ایاندیس که خودش هم لاک کرده که هر موقع دوست داشت دیسپل کنه. سندستورم بلایند اندسلو رو گرفته به جای 4 تا اپی سنتر پالس. پاگنا که بالاخره تراول رو میگم ایاندیس رو گرفت. بایدک دیگه نداره. داره ایول میخره. از هم هکس میتونه خیلی جالب باشه اگه هکس بخره آنیا. کاش اورسا ولی ایسی نره. نالیفایر خیلی بهتر بود. تاور دمیج رو با همین پاگنا یه کاریش میکردن. به نظرم ایسی و اورسا یه جوریه. اصلا این منفی 5 تا آرمور از انمی الان چیزی رو زیاد عوض نمیکنه. این 18 به علاوه 6 میشه 18 به علاوه 1. اینم 15 به علاوه 6 میشه 15 به علاوه 1. این حالا چرا بت و نیکس و کوتول چرا با ایسی اذیت میشن؟ ولی برای سیج کردن همین پاگنا با ایترلنز به نظر من خودش رو دو کنه از این به بعد بلست بزنه بهترین چیزه. نیکس هم داره آیتم ویند واکر رو میره که سیف بده احتمالا تارگتی که این پیل میشه رو. سیف خیلی خیلی خوبیه. گیم داره یواش یواش به مینه 60 و آیتم های تار 5 نزدیک میشه. آیتم های تار 5 دیگه واقعا میتونن گیم رو خیلی عوض کنن. مثل همون گیمی که جلو سناریو کی او دیدیم که بوک آف شادو زدن روی اسنایپر گیم عوض شد. خب ببینیم چی جوریه داستان. این حالا کوتا بیاد، این ایولی که میگید کوتا بیاد که بخواد سیف کنه یاراشو.
اورسا اگه لول 30 بشه چی بهش اضافه میشه؟ ارتشاک کولدان بهش اضافه میشه، ارتشاک ای او ای اضافه میشه، اجیلیتی و فیوری سواب ریست تایم بهش اضافه میشه. اینور امبر 30 بشه خیلی جالب میشه، وید اسپریت اگه 30 بشه خیلی جالب میشه، 14% اسپلمپ میگیره با استرال استرپ کریت. این کارت فکر کنم نزدیک 30 هم نیست، اینم هم همینطور. بعد هم قاعدتا لسو کولدان رو باید بگیره لول 25، لسوش از 110 ثانیه میشه 30 تا اینور 80-75. چطوری پروفسور خوش اومدی؟ گفتم که میری بست آف 5، این تازه گیم 2ه. امبر دیواین میره؟ آره امبر داره میره برای دیواین، چیزم داره میره برای اوکترین، وید اسپریت هم داره میره برای اوکترین. دیواین هم خرید، دیواین هم خرید، اصلا گور بابای بایبک مایبک، چون بایبکش 2 دقیقه است کولدان. اینجا شاید گیم عوض بشه، اینجا شاید گیم عوض بشه. ویلو بیست این وسط میزنن، اورسا داره کیه فوکوس میکنه، اورسا نیکس رو حذف کرد یه دونه، چقدر شیشه خوبی زد سنکینگ، ولی با دوتا اسلایت ها فیست بعد سریع خودشو خیلی خوب داره میزنه امبر. بعد بره یه جایی که بتونه راحت تیپی کنه، ابیسال نداره اورسا. خب دوتا بایبک گرفتن، روبیک بایبک نداره، وید اسپریت هم بایبک نداره، گیم به نظر میاد که یه ذره چیل باشه. این علم به این قضیه که امبر دیواین داره الان یه ذره پرایوریتی رو براشون عوض میکنه. نیکس هنوز نتونسته وین واکر رو بخره. تارگتشون 100% باید امبر باشه. دقیقا باید تارگتشون اینجوری باشه، سنکینگ بپره روی چیز، بپره روی امبر، بعدم اورسا بپره روی امبر. ولی خب امبر رو باید ببینن نکته ای که هست، و این امبر با کوتول ترکیبش خیلی سمیه، یعنی دو تا اسلایت آفیس همینجوری داره با چاکرا ماجیک میشه 3 تا اسلایت آفیس با دیواین ددالوس، قشنگ رنده میکنه لیت گیم. من احساس میکنم از الان آدز وین هوکس 3 برابر شد با وجود اینکه 24K عقبن. بذار من وین پروبابیلیتی رو ببینم که آره از 90% اومد سمت 75 اینطورا درصد و 80% 80%. من به نظرم این اورسا به شدت نیاز داره که آقانیمو بده بره و نالیفایر بخره، یعنی اگه نالیفایر نخره جی جی هن به نظر من، با یه گیلیمر جی جی میشن به همین راحتی، و همین راحتی با یه گیلیمر جی جی میشن و بس. یعنی اصلا این ای سی اورسا و این هارت اورسا عجیبه، جفتش خیلی برا من عجیبه، هم هارت هم ای سی. هارت میتونست نالیفایر باشه، ای سی اوکی، حالا میتونست ای سی باشه، یکی از این دوتا باید نالیفایر باشه، نمیشه هارت و ای سی. خیلی گیم و قشنگ الان، این که الان دقیقه 55 دقیقه مثلا 45 گیم تموم نشده، فقط و فقط به خاطر همین داستانه که هارت و ای سی خرید اورسا. الان هم تقریبا اسلات نداره برای این داستان. روشو خیلی راحت میخوان بدن به امید این دیواین امبر، و این ایلوژن اسکیپ هم خیلی خوب داره باش بازی میکنه، احتمالا میخواد ایلوژن اسکیپ رو بیت کنه. فکر میکنم آرام گیم رو تنهایی وین کنه با این ایلوژن اسکیپ و دیواینی که داره، و نظر میاد قشنگ میخواد تنهایی این گیم رو وین کنه.
آقانیمش رو سپتر کرد. من هنوز منتظر نالیپایر از اورسام. فیست فکر کنم اسموک رو بریک میکنم، فکر کنم. بیا بای بک هم دارم بتونشون میدم. بای بک الان امبر یه ذره دیگه میاد. بای بک هاشون تقریبا زمانی فقط بت نداره با نیکس، بقیه یه ذره فارم کنم بای بکشون میاد. اینم فلمین لس و کولدان رو گرفته. بعد دقیقا کولدانش شده 75 ثانیه. چیزی خرید؟ 8K گولد داشت. آخ کاش که این روبیک بی خودی. یعنی الان من اگه بخوام، یعنی اگه کیو این گیم رو ببازه، چون احتمالش خیلی زیاده این امبر با ایلوژن اسکیپ و دیواین این گیم رو کری کنه، احتمالش از الان میگم خیلی زیاده. ریکال شد عقب، چقدر خوب با ریکال تونست سیوش بده. اگه کری بکنه یعنی علت لوز کیو صرفن و صرفن این آقانیم روبیکه، صرفن و هارت ایسی نالی فایر نداشتن. همینو بوتس آف ترابل گرفت. اوه یه راست میگی، بوتس آف ترابل گرفت. آیتما چه جوریه؟ آیتمای تایر 5 رو الان 2 دقیقه دیگه باید فارم کنن. اسپل پریسمو چرا روبیک بر نمیداره؟ میتونه روبیک برداره به جای کویکنیم چارم، کولدان ریداکشن بیشتری میده. این ور ولی تمیز آیتم خریدم. ایان دیسک، ایان دیسک پاستیل تمیزه، آیتم های زرنگ تمیزه. تو نتورت هم اگه نگاه کنیم با همین 7K نتورت کلی داره تأثیر خودش میذاره. و آیتم آرام که فوق العاده تمیزه، هانتر فوق العاده تمیزه آیتمش. فانتاسما همینطور. آیتم های تیم هوکس خیلی تمیزه، قشنگ نقص نداره. کاملا بی نقص. ولی میگم این ور آیتماتشون خیلی اسلاپیه، با وجود که 33K جلو هن ولی اصلا احساس نمیشه 33K جلو هن. شنگ احساس میکنید مثلا چه میدونم 5K جلو هن. این اینقدر تو XP جلو هن، نتورک جلو هن، اینقدر تو XP جلو هن، اصلا احساس نمی کنی این قضیه رو. امبل بتل فیوری بیاره بعد خوب نیست؟ نه خیلی بده، بتل فیوری خوب نیست براش. وسلشو بده لینکن بره، همون وسلشو بده دیواین بره، به نظرم خیلی بهتره. دیواین باگ بازیه، دوتا دیواین خودش تنهایی گیمو جمع میکنه بدون دخالت دست. ایلوژن اسکیپر زیاد داره استفاده میکنه هانتر. فکر نمیکنم دیگه بیت این ایلوژن اسکیپ بشن، دیگه میدونن که اوکی هر امبری میاد جلو ایلوژن اسکیپ. او پیداش کردن، هکس نشد. لینکن هم داره بعد دو. خب لاینر رو خوب پوش دادن تا اینجا، لاینر رو خوب پوش دادن. این وارده وارده خوبیه، این وارده وارده تمیزیه. همون کار رو دوباره میخوان سمت لاین بالا بکنم. بلا فاصله منظرم و اسموک برن بالا.
اینو باید پیش بینی کنیم موو، چون کار دیگه ای نداره هوکس. وقتی پایین ببینتشون میره بالا، بالا ببینتشون میره پایین. باید بلافاصله از پشت اسموک برن روشون. همین کارم دارم میکنم. سن ریفرش رو میذاره بالا، خیلی هم خوب این کارو میکنه. اینجا جم داره، ابیسال به نظرم اصلا لازم نبود. نیکس رو یه بار دیگه میکشن، بلا فاصله تراول میکنم پایین. سن میخواد یه پوش دیگه بده، فانتاسمایی که اینجا فکر کنم میخواد ریکال کنه یه نفر رو. چقدر خوب داره بازی میکنه فانتاسما، چقدر وارده سکسی داره میکاره با این اسپایدر لگ اومد. واقعا داره عالی بازی میکنه فانتاسما. حالا یه لوتوس اورب داره میخره که دیگه ابیسال اورسا دیگه فایده نداره روی لوتوس اورب، بعد از قبل شیش کنه. ای اورسای نایتان رو برداشته که تو درخت را میره. بیچاره پاستیل دیگه انتظار اینو نداشت. بیلینک عجیبی کرد، دیفندر قشنگه، بیلینک عجیبی کرد، کلی هم اسپیس شد واسه شون. واقعا فانتاسما داره عالی بازی میکنه، هم پاستیل هم فانتاسما کلی دارن تایم میخرن. این اورسای نایتان براش فوق‌العاده است. الان که هارت خریده دیگه براش فوق‌العاده شده. یهو جاینت رینگ براش خیلی خوب میشه اورسا، چون از روی ملت رد بشه کلی دمیج میزنه با استرنگتش. چی خرید؟ داره بلاتورن میخره. چرا؟ با تو رو خدا این آلیفایر بگیر. اون برم روبیکو کشت. امبر فکر کنم بهش یه دونه زد، بذار ببینم چه جوری زد بهش. فقط میخوام ببینم چه جوری زد. اینجوری زد بهش، نگاه اینجا روبیکو میبینه، دو تا زد بهش. دقیقا دو تا زد به روبیک. این امبر الان خیلی وحشیه، دو تا دیواین داره، اصلا شوخی موخی نداره. اشنا احساس میکنم میبرن این گیم و اینجوری که فانتاسما و هانتر دارن بازی میکنن میتونن گیم رو کری کنن. اورسا رو میخوان لول 3 کنن، اورسا رو لول 3 نمیتونن بکنن، لول 29 آخراشه. فورتیفای رو میگیرن. الان بات بای بک داره، میتونم با بای بک بطیه حرکتی بزنن. زود بلایندینگ لای تموم میشه، با شیش بعدی میخواد بره بالا. 10 ثانیه بعدی دوباره 6 داره. اصلا به روی خودش نمیاره، خیلی ساکت و آروم. بکدوره، بکدوره. اوکی ابیسال رو روی لینکن میزنه، روبیک اسلایت آف فیست براش چیز جالبیه. اکچولی روبیک اگه اسلایت آف فیست بزنه رو بکلاین میتونه یه نفر رو بلند کنه، یعنی اسلایت بزنه تو بکلاین مثلا یه نفر رو تلکنیس کنه، خیلی خوب میشه. این سنتریه، این یکی سنتریه داره میگیره، اون این یکی رو نه. بعد برم پاورون رو چک بکنم. اوکی الان لول 3 شد دیگه، کل تلنتاشو
گرفتش. این 20 ثانیه فیوری استرایک ریست تایم از همه مهمتر بود به نظرم واسه اورسا توی این همه تالنتا. آقا نیمش باعث شد که بتونه از توی لسو بزنه. اینجا دیگه نباید چیس بکنه بترایدر رو و برگرده فقط هیت بکنه. شش دوباره ریدی شده. بلاتورن داره ولی لینکنش هنوز ریدی نشده. بلاتورن اگه بندازه آقا بلاتورن رو میدازه روی امبر اسپیریت. چقدر شیش خوبی میزنه مانیا. دو تا دیوان توی امبر دراپ میشه، جفتش هم نیکس برمیداره. جم میخوان، جم میخوان، خیلی هم خوب داره فرار میکنه زرنگ. عالی دو تا دیوان رو قشنگ ورداشت و پیپشیش به قضیه اصلا کار اضافی نکرد. قشنگ رفت اون کاری که باید انجام میداد دلیوری دیوان رو انجام داد واسه امبر. امبر هم بایبک داره، خیلی هم واقعا تیپ حلالش باشه که تیپ خوبی هم داد. یعنی میگم تیپ، یعنی تیپ شایسته ای بود واقعا. یعنی ام وی پی این فایت بود زرنگ که اصلا هیچ کار خاصی نکرد، صرفا اومد دیواینا رو برداشت و خدافظی. بی خودی این پیل و مانابرن رو از این کارا نکرد. این وی سری سوسکی دو تا دیواین دلیوری فری دلیوری پاگیوب. به نظر میاد که بایبک جفتشون رو میبینیم چون دیواینا هست، دیواین باشه میتونن بایبک کنن فایت کنن. آره بایبک امبر که میبینیم وایلد اسپریت یه ذره داره چیز میکنه دیگه. دی کی بیا این داخته پایین. خب یه سایدو تونستم بزنم. من نمیدونم اگه قرار بود که وید اسپریت بایبک نکنه اصلا چرا امبر اسپریت بایبک کرد. ولی خب به نظر میاد که قرار دو ساید رکس رو بدن سر اینکه وید اسپریت بایبک نمی کنه. پاگنا هم که کلن عقب عقب باستده. ایجیس داره. اوهوش سن اینجا چشه خوب میزنه. اورسا شیشش هنوز چیز نشده. بیکیویو میذاره بالا ولی فکر کنم شیشش ردی میشه. این پل نیکس نیست. آها چقدر شیش خوبی حالا میزنه مانیا. میدوزتشون به همدیگه. ایان دیسکش فعال میشه. اون چه کثافت کاری. بیکیوی 5 ثانیهش تموم شد. فکر کنم اورسا رو بتونن بگیرن توی این فاصله. شیشش داره ردی میشه. این ویلو ویسپ خیلی داره اذیت میکنه داستانو. تو تایم شیشش قشنگ دارن کایتش میکنن، باید بتونن بک بدن یه ذره دیگه. امبر قشنگ داره از اون پشت رنده میکنه قضیه رو. حالا هم ایان دیسک هم وین واکر خودشو میزنه. تونست جفتشون رو به هم بندازه. واقعا MVP داستان گیریم استروک بوده تا الان. شیشای فوق‌العاده‌ای زده توی این گیم. حالا ریفرشر رو میگم ریفرشر رو آره اکس ماشین رو فعال میکنه. یه بار دیگه بیکیوی خودش رو میزنه. عجب تیم فایتی بود. بایبک ها کوتول و وید اسپیریت بایبک کردن، از این ورم مانیا بایبک کرد. اصلا تنها کسی که میتونه امبر رو الان یه کاری کنه که گریش در بیاد فقط و فقط الان اینه. یعنی اگه بات بخواد یه نفر رو لسو کنه همین تارگته. خصوصا دقیقا هم همونو لسوش کرد. چرا لسوش نشد؟ وین واکر میکنه و میره عقب. چه آیتم خوبی بسته. اورسا رو انداختن جلو فقط رکس بزنه بعد فورتی. خیلی دوست دارم ببینم که چی شد، چرا لسا نشد. خیلی تارگت درستی و لسو کرد پاستی. قشنگ درست ترین تارگت و لسو کرد پاستی. او حالا با لسای آقا میدار روبیک این گیم قراره تموم بشه. بذارم ببینم چی شد فقط. او گیم هم کرش کرد. صد
اشکال نداره، ریپلی رو دانلود میکنیم. با لسای آقا نیمدار بالاخره روبیک دو نفر رو میگیره و گیم تموم میشه. گیم فوق العاده قشنگی بود، جی جی هم که دادن. من فقط دوست دارم ببینم چرا لسو نشد. کسی دید چت که چرا از لسو شد نشد؟ لینکن کسی بهش داد؟ آره حتما یوتیوب میذارم پروفسور. ویلوبیس کشیدش تو، چقدر زشت. یعنی ویلوویس کشیدش تو، بعد ایاندیسکش کولدان بود. هر کدومتون دارین یه چیز میگیم بابا، هر کی داره یه چیز میگه تو چت قشنگ، هر کی فقط داره تئوری میده، کسی ندیده چی شد. اون که داره میگه هورد، بابا هورد رو که نمیتونی تو لستا یوز کنی، چی میگی؟ فکر کنم ویلوویس کشیدش تو. لیفت گرد گیریم. او شارد روبیک بوده، ممکنه شارد روبیک بوده باشه، چون شارد روبیک میتونه جابجا کنه. شارد روبیک خدایی خیلی نامردی اگه شارد روبیک بوده باشه، چون واقعا تارگت درستی و لستو کرد. ای بقید پاک ای با خاکی آل همین گیفت دونیت خودتو فعال کردی دیگه، دیگه اصلا گیفت دونیت خودت هم هستیم، گیفت دونیت 1,000,000 تومانی قشنگ مال خودته. مرسی همین واسه 1,000,000 تومان دونیتت بابا. چه کردی برو؟ تو با من چه کردی همین؟ لعنتی تو با من چه کردی؟ پاگ و قلب و بوس و چیزای بیشتر حتی برای حمید اسکورپیون بذارید. یه دقیقه رنگ ها رو نشون میدی؟ بله. 2,200 400 800 1,800 1,000 800 900 ایمورتال ایمورتال 3,000 این رنگ هاست. این آهنگ اپیک رو میبینید داره پخش میشه، این برای شماست که انقدر خوبید و هوای این استریم رو دارید و این استریم رو کری میکنید به نوبه خودتون. پوز سه نه دیگه، بعد این تورنمنت ها تو رنگ کاپش آپلود میکنم تو یوتیوب. من برم فقط ببینم چی شد، چرا این گریم شارت بود دیگه. آره برم مطمئن شم از این داستان. MVP definitely جفتی بود به نظر من. اچن به نظر من MVP آرام بود راستشو بخوای، یعنی آرام واقعا عالی بازی کرد، ولی جفتی اصلا یه لول جدیدی بود. خب این بود. چی شد؟ یعنی چی؟ خب آقا این الان پرید اینو لسو کرد. بیا هچت هر کی واسه خودش یه تزی میده. نمیدونم روبیک شاردش بلند کرد، نمیدونم لوتوس داشت، نمیدونم ایان دیسک داشت، نمیدونم
فلان داشت، نمیدونم هر کی یه چیز میگه واقعا. پروفسورا یه الان بیا اینو پیتو کنه آکن میگه لسو نکرده اینا این پس اس منو لسو کرده، پس این لول رو اس من زد پس. آره این لسو نشد حاجی. نگو که این سر اینکه باف اسلیپ میذاره لسو نشده. فکر کنم سر ویلو ویسپ نشده دیگه. ببین سر ویلو ویسپ نشد. نگاه اینجا. اینجا بات رایدر. داره میبینه اینو. این تا اینکه لسوش میکنه همزمان اسلیپ میشه. میره سمت ویلوویز، لسوش کار نمیکنه. بعد اینجا روبیک لسو رو میدزده. اینجا جالبه روبیک لسو رو میدزده. بعد روبیک چیکار میکنه با این لسو؟ همین لسویی که نشد روبیک چیکار میکنه؟ همین لسویی که نگرفت و روبیک میپره میارتش اینجا، جفتشون رو لسو میکنه میبره عقب، جفت اینا رو. سج آقا لیتس سی، شاید هم خودش کنسل کرد که اگه میبردش گیری مولتی میکرد. درست لسو رو میشه کنسل کرد. بات رایدر یعنی یه وقتایی یه کامنت هایی میدی در کون آدم شنبیله سبز میشه به قرآن. حالا whatever. این چه باگی آخه؟ آخه این چه باگیه؟ نگاه اینجا رو، من اینو لسو میکنم. یعنی چی؟ این چه باگی آخه؟ خب خیلی ممنون از پروفسورهای داخل چت که ابزرویشناتون رو به صورت دقیق بدون اشتباه و تست شده توی چت همینجوری میپاچید و ما رو از علم بی‌نهایت و سرشار خودتون همینجوری پر میکنید و روز به روز باعث میشید که هم من هم این کامیونیتی یه چهار تا چیز بیشتر یاد بگیریم. خوب چششون رو باز میکنید، نگاه میکنید. من این که دارم نگاه میکنم نفهمیدم چی شده حالا. پروفسورا همت آفرین، بوس بهتون. ول پلی چت، یه قلب نمکی واسه خودتون بذارید که من عاشقتونم خدایی. تا من گیم سوم داره لود میشه برم بشاشم به این زندگی و بیام. تا این تو لودینگ سکرین من برم این کارو بکنم و بیام.
بابا به من چه، تنها پروفسور چت منم. آخه راست میگی، این وسط واسه تو شخصی شد داستان. آه آبا واقعا یه دونه باشید همتون. مرسی مرسی حمید واسه 1,000,000 تومن دونیت پاگت. مرسی دویل هانتر واسه 300 تومن دونیت پاگت که هدف دونیت رو پر کردی. هدف دونیت همون گذاشته بودم، میخواستم بذارم چیز، میخواستم بذارم 3,000,000، بذار اینم بردارم فعلا، حالا تو پیکو برم برم دارم. بعد اشتباهی گذاشتم 300 و بچه ها گفتن ایزی 300 فلا اینا، گفتم باشم اصلا میذارم 300 فدا سرتون، گذاشتم 300 تومن زرت. دویل هانتر کاره ویدیو رو کرد، ویدیو رو بعد بنویسم اسپانسرد بای دویل هانتر و حمید اسکورپیون. هاو تو رنگ کاپا. پس بچه دو تا مونده که بعد از این تورنمنت دو تا پشت سر هم میریم، نگران نباشید. دوربین من اف پی اسش کمه نه؟ بذار کامرا رو من درست کنم، کانفیگور کنم اینو، درستش کنم بابا. آها بک لایت بذاریم. آها اف پی اس ایز ریل. کامرا رو لاک کنیم. تموم شد، مرسی. برش ندار رو تو 1000%. الان چقدر شده؟ 433% شده. 1000% بشه میشه اون هدف اصلیه. من پاره شدم شارد روبیکو تست نکردیم. رضا برای اینکه تو رو بدوزیم که پاره شدی، اگه این کار باعث دوختنت میشه من این کار برات انجام میدم. Sending some love, sir. How are you, Tina? We are testing some shit. We just found a bug in tournament. Prepare for battle. And we are testing it. بابا میشه دوتا هیرو سامن کنی؟ الو 2 ساعت منتظرم. خیاطی نریما، یعنی اگه کرش میکرد خودکشی میکردم. الو اصلا دوتا فاکتاب شد، دوتا پی سی چیه با پی سی به این خوبی بدبخت داره کارشو میکنه، دوتا ریده با چه عجب. خب نه نمیتونه. جالبه ولی اگر اینو استان کنه، ببین میبینی الان میتونم یارم رو جابجا کنم، ولی وقتی اینو استان میکنم بعد استان میشه، ببین بعد اگه بعد بی کی بی باشه چی؟ بعد بی کی بی باشه چی؟ نه هیچ کاری نمیتونه بکنه، هیچ کاری نمیتونه بکنه. شارد روبیک از 6 گیریم نجات میده ولی از لسای بعد نجات نمیده. امیدوارم که لذت برده باشی. هورن چیه؟ هورن کار نمیکنه آقا، تستش هم نمیکنه.
اگه نظر تخصصی منو میخوای هورن بود. من ریدم نظر تخصصی. تخصصی نیست اون نظر. هورن رو نمیتونی تو استان بزنی. حالا الان ناراحت میشه. الان فکر میکنه جدیم. ولی ای سی هارد چه جوابی داد؟ به به، به نظر من ای سی هارد نمیرفت. ای سی هارد نمیرفت خیلی زودتر میبردن. نظر منه. شیشه کتول امتحان کن. کردم دیگه. شیشه کتول کنسلش کرد دیگه. به نظر من برم میخرید نالیفایر با یه چیزی. حالا اون یه چیزی میتونست همون هارد باشه یا همون ای سی. یه هدف پوزدو بذار دوباره پرش کنم. شما پرش کن، من هدف پوزدو رو میذارم. چیچی جواب چیچی خب چیه پیتوک؟ من نخوندم که انقدر. الان دقت کن 100 نفر تو چت دارن منو منشن میکنن. ببینم چی به چیه که او بذار تو تایتل بنویسم یکی که این آقا نیم گیریم. اگه امبره با دیواین رو میگرفت میزد. دیواین نمیدونم رو ایلوژن گیریم کار میکنه یا نه. نمیدونم نمیدونم راست شده خواهی. بذار تایتل رو عوض کنم بکنم یکی یک. نظر تخصصی بازم خواستی بگو. شما هر چقدر دوست دارید میتونید نظر تخصصیتون رو بگید اینجا. ولی اینجا من نظرت واکنش من نسبت به نظر تخصصی شما ممکنه غیر قابل پیش بینی باشه. بعد از دستم ناراحت میشید. وگرنه چت آزاده، هر کی هر چی دوست داره بگه. متا یهو دیدین یه واکنشی نشون ناراحت شدین دیگه. حاجی من گفتم من برم بشوشم به این زندگی و در وا کردم من بابام دارن اینجوری نگاه میکنن. چیه قضیه؟ خندم گرفت. پوز 4 نیومده پر شد. آره در جا همون اول استریم هدف دونیت پر شد. خیلی جالب بود. ایلوژن میدونم دمیج پلاسا نمیده اما ایلوژن گیریم و مطمئن نیستم. ایلوژن شارد گیریم. بذار همینجوری تستش کنم دیگه. فعلا که این تورنمنت فعلا که این تو چیزه. بذار گیریم رو امتحان کنیم. آره همین تو کردیش 400 خورده درصد 100 درصد بود تو 300 خورده درصد گذاشتی روش. اس میوزیک پک هم فترت حسین. من یه علامت تعجب میوزیک پک باید بذارم. بوزه اصلیم 4 و 5. I'll paint this world as I. آره روبیک میتونه خرسو بگیره ولی به محض اینکه لول عوض کنه خرسه میمیره. خب حالا الان 6 ساعت طول میکشه یه عکس واسه من بسازه. بساز لعنتی. بچه ها اینجا. آها مرسی. خب نه کار نمیکنه آقا. دیواین روی ایلوژنای اینم کار نمیکنه. خیالتون راحت. استریم ادویکیشنال. بذار واسه اون بنده خدایی هم که ناشی بود یه مقدار نظر تخصصی داد اینم تست کنیم. ببین فدات شم قربون اون چشای خوشگلت برم. توی لسو این هورن رو نمیتونی یوز کنی. میبینی؟ من اینو هرچی میزنم نمیتونم یوزش کنم. قربون اون چشای زیبات برم که نظر تخصصی میدی. اینو من انجام دادم که یاد بگیری بعدا نظر غیر تخصصی بدی. خب اورسا آیتم ساجست دادم که 300 بار من تو بازی ساجست دادم دیگه. Death from above.
گفتم به انالی فایر میخرید اورسا. فیره دارک فیلو هم نسل رو میپرونه؟ نه فکر نمی کنم. نه نه ولی فکر کنم شارد انیگما این کارو میکنه. بیایید اینم تست کنیم. من فکر میکنم شارد انیگما هم این کارو میکنه. من ریدم تو این زندگی. بیا این امتحان. نه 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 خاک تو سرت. Prepare for battle. Peeling out. نه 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 شارد انیگما نمیپره. نمیکشه سمتش. چرا بعد اولویت این از اولویت این بیشتر باشه؟ چرا چرا اینو یکی به من بگه. خلاصه اگر خواستید بترایدرهای تیمتون رو عصبی کنید میتونید وید اسپیریت یا کوتول پیک کنید. فکر کنم وید اسپیریت بهتر باشه به خاطر اینکه کوتول بعد یه آقانیم بخرید، ولی با وید اسپیریت لول 1 هم میتونید این کار بکنید. و چون شما معمولا از لول 1 میرین سمت وسط فید میدین، یه دونه بوت میخرید فقط سریع تر برسید فید بدین، با همون لول 1 1 بگیرید میتونید این کار بکنید.